آقا من دلم میسوزه. برای همچین آرایشی باید 5-6 تومن به آرایشگاه پول بدی. پولتو بذار جیبت، بیا من تو 2 دقیقه به آموزشش بدم. اول با ژل ابرو ابروهاتو لیفت کن، به سمت مخالف شونش کن، بعدم به سمت بالا. بعدش هم اینطوری لبشو صاف کن تا سیخ سیخی نباشه. این ژل ابروی مورلی قیمت و کیفیت خوبی داره. دور ابروتو با گوش باکن تمیز کن. یادتونه ابروام خیلی هشتی بود؟ بوتاکسی که زدم این هشتی رو گرفت و دیگه چهرم اونقدر اخمالو نیست. بعدش از یه کانسیلر روشن استفاده کن، بزن پشت پلکت. با بلندر نمدارت پخشش کن. اینجوری که یه دستش کردی، از پودر فیکست استفاده کن و با یه براش حجم خیلی کم به پشت پلکت پودر فیکس بزن. این الان شد بیس سایه تو. از این پالت سایه میخوام استفاده کنم. ولوت روز رولوشن. رنگای خیلی خوشگلی داره، قیمت خیلی مناسب، پیگمنت هم عالی. از یه همچین رنگی با یه بلندینگ براش بردار، بتکن و بزن اینجا. با حرکات دورانی و رفت و برگشت بلندش کن. این سایه رو تا وسطای پلکت بیارش. بعدش از یه شاین این رنگی بزن اینجا، درست وسط پلکت. از هایلایترت با یه دونه براش زبان گربه‌ای اینجا رو خط بنداز و هایلایت کن. بعدش با براش 3-0 برند گراف و آکوا برای خودت خط چشم بکش. بخوابونش اینطوری روی بن موجت و خطتو بکش تا جلوی چشمت بیارش. از انتهای پلکت اینجوری یه خط بکش به سمت بالا، اینطوری. بعدش از زیر این چین پلکت وصل کن به بن موجت، اینطوری. بعد توی این مثلث رو پر کن. یکم دومش رو امتداد بده که چشات همینقدر کشیده بشه، اینطوری. یه قلم سرکش بردار، روی این آکوا رو با سایه پودری مشکی به صورت ضربه‌ای خشک کن. از یه همچین موجه‌ای استفاده کرده. یکم از انتهاش رو قیچی میکنم. به لبش چسب میزنم تا میدم چسب خودش رو بگیره و بعدش میذارمش روی موجه های خودم، درست قسمت بن موجه. بعدم اینجوری فیکسش میکنم، اینطوری. به موجه هم ریمل میزنم که به موجه مصنوعی بچسبه. میرم سراغ پوستم. اول آبرسان رو مرطوب کنند. کرم دور چشم، پرایمر، کرم پودر اول میریزم روی دستم، گرمش میکنم، میزنم به پوستم. یکم با انگشتم پخشش میکنم و بعدش هم با بلندر نمدار روش ضربه میزنم تا خوب بلند بشه. با تکنیکی که تو پستای قبل بهت یاد دادم، بینیمو کانتور میکنم. همینطور گونه و فک. بینیشو خیلی ظریف و کوچولو کرده. دارم فقط بهش ضربه میزنم. کانتور فک به سمت پایین که قبقب کاور بشه و زاویه فک اینجوری خوشگل بزنه بیرون. از یه کانسیلر نخودی استفاده میکنم. یه نقطه اینجا میزنم، یه ذره اینجا. با کانسیلر سایم رو تمیز میکنم و بعدش بلندش میکنم. با یه دونه پاف و پودر فیک زیر چشمم رو خشک میکنم که کانسیلر تو خطوط زیر چشمم جمع نشه. لثه بالای چشمم رو با یه مداد مشکی میکنم. از این خطی که اومده به سمت بینی برمیگردم داخل چشمم، اینطوری. بعد اینجوری یه خط صاف میکشم به سمت بیرون، اینطوری. و روی اینو هم خشک میکنم هم فید. داخل چشمش تا نیمه ها تیره است. عصای سفید توی چشم خوشم نمیاد، ولی این انجامش داده، منم انجامش میدم. از رنگدونه سفید برمیدارم. میتونید مداد سفیدم استفاده کنید. و این گوشه انتهایی چشمش رو سفید کرده. از اون سایه اولیه هم برمیدارم و سایه زیر چشمم رو بلندش میکنم، اینطوری. به موجهای پایینم ریمل میزنم. با کانتور پودری اونجاهایی که کانتور کرمی کرده بودم رو خشک میکنم که آرایشم فیکس و موندگار بشه. از رژگونه با توناژ این رنگی استفاده کرده که به سایش بیاد. ابروشو هاشور کشیده و
جاهای خالیشو پر کرده. خط لب اون رنگی ندارم، از مداد ابروم استفاده میکنم. یکم با انگشت بلندش میکنم و از این رژ لب کاتن استفاده میکنم. خودش شد. برای اینکه رژ لبم 24 ساعته بشه، یکم پودر فیکس روش میزنم. اینجوری هم مات میشه هم 24 ساعته. هایلایتر روی گونه، روی تیغه بینی، نوک بینی و در آخرم اسپری فیکس و تمام. چطور شدم؟ دوستش داشتی؟ سیوش کن چون پر از نکته بود و قراره باهاش کلی تمرین کنی. مطمئنم تو اگه انجامش بدی از منم خوشگل‌تر میشی. برای دوستاتم بفرست تا اونا هم یاد بگیرن.